سلام و درود به همه برنامه نویسای گل و دوست داشتنی. من مجتبی‌ام و اینجا دیولپر هلپر. خب رسیدیم به بحث داغ این روزای توسعه دهنده های نرم افزار، یعنی مسیج بروکر. قبول نداری؟ بیا بریم با سند بهت نشون بدم. خب اینجا من چند تا آگهی استخدام آوردم و میخوام بهتون نشون بدم که مسیج بروکر چقدر مهمه. ببینید اینجا زده مهارت‌های لازم آشنا با مسیجینگ و ابزارهای مسیج بروکر مانند RabbitMQ. این یه آگهی بود. بریم آگهی بعدی. توی این آگهی ببینید دوباره زده تجربه کار با این مزیت محسوب میشه. باز هم اینجا اسم RabbitMQ رو آورده. RabbitMQ یکی از ابزارهای کار با مسیج بروکر هاست. بریم آگهی بعدی. ببین توی این آگهی هم زده من به کسی نیاز دارم که مسیج بروکر رو کار کرده باشه و حتی آگهی بعدی هم ببینید باز زده آشنا با RabbitMQ. خب چند تا آگهی دیگه بهت نشون بدم. پس فکر میکنم با اهمیت این موضوع آشنا شدی. خب حالا اصلا نگران نباش، کافیه که تا آخر این ویدیو با من باشی که قشنگ بهت بگم که اصلا مسیج بروکر چیه و چی کار میکنه و چطور کار میکنه. ببینید ما اون قدیما خیلی این دنگ و فنگا رو نداشتیم. یه نرم افزار ساده می آوردیم بالا و خیلی راحت باهاش کار میکردیم و با هم سخت افزار معمولی هم که داشتیم میتونستیم راحت هندلش کنیم. چرا؟ چون انقدر صنعت نرم افزار پیشرفت نکرده بود و تعداد کاربرای ما کم بود. اما امروزه انقدر این صنعت نرم افزار پیشرفت کرده، تعداد کاربرهای ما انقدر رفته بالا که حتی بعضی از نرم افزارها کاربرهای در لحظه و کاربرهای فعالشون به میلیون و میلیارد میرسه و هندل کردن این فقط با سخت افزار کار مشکلیه. پس مجبوریم یه سری تکنیک های نرم افزاری رو با سخت افزار ترکیب بکنیم که راحت تر بتونیم این موضوع و کاربرا رو هندل بکنیم و هزینه نگهداری سخت افزار ما بیاد پایین. خب حالا مسیج بروکر چیه؟ ببینید تا حالا با خودتون فکر کردی این همه هواپیما که توی آسمونه چطور میشه که با هم برخورد نمی‌کنن؟ ببینید ما دو تا راه حل داریم دیگه. یه راه حل اینه که همه خلبانا با هم هماهنگ باشن و حالا از لحظه و زمان ورود همدیگه اطلاع داشته باشن تا با همدیگه برخورد نکنن. خب این توی تعداد پایین توی یکی دوتا شاید جواب بده، اما وقتی تعداد هواپیما برسه به 10 تا 100 تا اون وقت هر خلبان باید با 10 نفر دیگه هماهنگ باشه که بهشون برخورد نکنه، که این اصلا کار غیر ممکن و سختیه و احتمال برخورد رو میبره بالا. راه دوم چیه؟ بیایم از برج مراقبت استفاده بکنیم. یعنی یکی رو بذاریم این وسط و به عنوان عامل هماهنگ کننده بین هواپیماها باشه. دیگه اینطوری هر خلبان با 10 نفر که دیگه ارتباط نداره. هر خلبان فقط با یه نفر هماهنگ میشه و اون یه نفره که پیام های مختلف خلبان ها رو به هم دیگه منتقل میکنه. خب مسیج بروکر دقیقاً نقش همین برج مراقبت رو توی نرم افزار داره. در واقع یه نرم افزار میانی بین دو تا برنامه که میتونه پیام ها رو از برنامه اول به برنامه دوم منتقل کنه. خب الان یه عده میان میگن پس API چی؟ یه عده الان میگن که API چیه؟ چه فرقی داره؟ مسیج بروکر هم مثل API داره رفتار میکنه دیگه؟ نه، یه فرقایی بین مسیج بروکر و API وجود داره. چیه؟ یک، اینکه API ها به صورت سینک هستند ولی مسیج بروکر به صورت async. خب این یعنی چی؟ ببینید شما وقتی توی API به یک برنامه ریکوست میزنی منتظر پاسخ میمونی و باید این پاسخ به شما برگرده. حالا میتونه پاسخ موفقیت باشه یا پاسخ خطا. اگر پاسخ بر نگرده در نهایت شما یه پاسخ خطا
که مثلا سرور در دسترس نیست رو به کاربر میدی و همونجا ریکوست کارش تموم میشه. اما تو مسیج بروکر به این صورت نیست، چون پیام ها در یک برنامه میانی قرار میگیره. ببین مثلا این برنامه اول ما، این هم برنامه دوم ما، یه برنامه میانی بین این دوتا میذاریم و ریکوست ها از برنامه اول میاد به برنامه میانی و برنامه میانی اون رو تحویل برنامه دوم میده. خب چون اینجا ما یه برنامه میانی داریم، اصلا مهم نیست که در اون لحظه ای که ریکوست میزنیم برنامه دوم ران باشه، مشکل داشته باشه، نداشته باشه، اصلا اینها مهم نیست. چرا؟ چون ریکوست ما میره درون یک برنامه میانی قرار میگیره، اونجا ذخیره میشه و اگر برنامه دوم فعال باشه که ریکوست رو تحویلش میده، اگر فعال نباشه منتظر میمونه، انقدر منتظر میمونه تا برنامه دوم دوباره رو به راه بشه و اون ریکوست رو بهش تحویل بده. میبینید که خیلی فرق داره با API. خب چطور این کار رو میکنه؟ با استفاده از صف، یعنی خاصیت صف در برنامه نویسی. خب اسم صف اومد، یه توضیح در مورد صف هم بدیم و ببینیم اصلا صف چیه. ببینید صف ها در واقع همون صف نونوایی که همتون رفتید دیگه. اولین نفری که وارد صف میشه اولین نفری هم هست که نونش رو میگیره و میره. پس نحوه کار کرده صف ها توی برنامه نویسی هم عین همین صف نونوایی به صورت فیفو که در اصطلاح بهش میگن فیفو، یعنی first input first output، اولین ورودی اولین خروجی ما هم هست. در واقع ریکوست ها توی برنامه میانی هم به همین صورت. ریکوست اول که آمد وارد یه برنامه میانی میشه، خب، و درون صف قرار میگیره. ریکوست دوم هم که آمد میره پشت سر ریکوست اول، ریکوست سوم هم به همین صورت و در نهایت اینجا برنامه دوم ما قرار داره و ریکوست ها دونه دونه پشت سر هم میان به برنامه دوم تحویل داده میشن. به این میگن صف. خب حالا مسیج بروکر ارتباط بین دوتا برنامه رو چطور برقرار میکنه؟ فکر کنید ما اینجا دوتا برنامه داریم، برنامه شماره A و برنامه شماره B. این وسط یه نرم افزار میانی هم نصب میکنیم که حالا این نرم افزار میانی بهتون میگم که چه نوع مسیج بروکر هایی داریم که بتونه ارتباط بین دوتا برنامه رو برقرار کنه. خب حالا به چند روش این ارتباط رو برقرار میکنه. یکی از این روش هایی که میتونه ارتباط برقرار کنه point to point. خب این روش چیه؟ این روش دایرکت دیگه. در واقع برنامه اول مسیج یا ریکوست رو ارسال میکنه به عنوان پیام، میره داخل صف و برنامه دوم هم به صورت مستقیم اون مسیج رو دریافت میکنه. در واقع ارتباط بین دو تا برنامه به صورت مستقیمه. به اینو میگن ارتباط point to point. نحوه دومش به چه صورته؟ به صورت پابلیش سابسکرایبره. خب اسم سابسکرایبر هم اومد. همینجای ویدیو ازتون میخوام که چنل رو سابسکرایب بکنید، زنگوله هم بزنید که اگه ویدیویی گذاشتم ازش مطلع بشید و لایک هم فراموش نشه که یوتیوب این ویدیو رو به افراد بیشتری نشون بده. خب روش دوم به چه صورته؟ روش دوم به این صورته که برنامه اول ریکوستش رو میفرسته، خب، و درون صف قرار میگیره و اینجا دیگه برنامه‌های متعددی وجود دارن که میتونن این ریکوست رو دریافت کنن. در واقع یک نفر ریکوست منتشر میکنه، چندین نفر، یعنی اونهایی که داخل اون صف یا اون برنامه میانی سابسکرایب شدن، مشترک شدن، میتونن اون ریکوست رو دریافت کنن. در واقع یک رابطه یک چندیه. خب این ویژگی چه فایده ای داره؟ این ویژگی توی مقیاس پذیر کردن و اسکیل کردن نرم افزار خیلی به ما کمک میکنه. یه زمانی است که برنامه دوم ما به تنهایی نمیتونه به تعداد بالای ریکوست پاسخ بده.
خب میان چی کار میکنن؟ این برنامه رو به چند تا برنامه تبدیلش میکنن، میتونن اون رو روی سرورهای مختلف قرار بدن و این ریکوست ها رو بین چندین برنامه تقسیم کنن، حالا با روش هایی که خود اون مسیج بروکر داره که توی آینده با هم میگیم که دقیقا همه این روش ها چیه و تک تک توضیح میدیم. خب حالا ما هی پیام میکنیم. این پیام، منظور از پیام چیه؟ وقتی میگیم برنامه اول ریکوست رو میزنه به عنوان پیام میره تو صف و برنامه دوم ریکوست رو پیام رو میگیره، چیه؟ این پیام ها هر چیزی میتونن باشن، میتونن تکست باشن یا یک دیتا مدل پیچیده، هر چیزی میتونه این پیام باشه که بین دو تا برنامه رد و بدل بشه، یا اصلا میتونه درخواست ثبت لاگ توسط یه برنامه باشه که توی برنامه دیگه قرار ذخیره بشه، که این نوع سیستم بیشتر برای ماکرو سرویس ها کاربرد داره که سرویس های ما جدا هستن. ببین اصلا مهم نیست که برنامه اول و مسیج بروکر و برنامه دومشان روی یه سرور باشه، اینها میتونن روی سرورهای مختلف قرار بگیرن، با زبانهای مختلف برنامه‌نویسی هم حتی میتونن نوشته باشن. مثلا برنامه اول رو ما با سی شارپ میتونیم بنویسیم، برنامه دوم رو میتونیم با پایتون بنویسیم، برنامه بعدی میتونه با سی پلاس پلاس باشه و و و و و. پس اصلا مهم نیست که برنامه رو به چه زبان می‌نویسی، برنامه ها روی یه سرور قرار دارن یا نه، اینها اصلا مهم نیست. این مسیج بروکر در واقع اومده ارتباط بین زبان‌های مختلف برنامه‌نویسی رو به راحتی برقرار بکنه. خب حالا که شما با مسیج بروکر آشنا شدید، بریم ببینیم که اصلا چه ویژگی‌هایی داره. خب یکی از ویژگی‌های اصلی مسیج بروکر اینه که تضمین میکنه که پیام رو حتما به دست دریافت کننده برسونه، حتی اگر دریافت کننده در اون لحظه توانایی دریافت پیام رو نداشته باشه. منتظر میمونه تا مشکلش برطرف بشه و بعد پیام رو بهش تحویل میده. یکی دیگه از کاربردهای اصلیش که بهتون گفتم اسکیل کردن نرم افزاره. یه زمانی است که بار نرم افزار روی یه سرویس زیاده، میتونن اون رو بین سرویس های مختلف تقسیم بکنن که نرم افزار ما داون نشه. و یکی دیگه از کاربردهای مهمش توی تراکنش های مالی و انتقال وجه بانک هاست. یعنی زمانی که شما انتقال وجه دادی باید مطمئن بشی که این عملیات یک بار داره انجام میشه، چون توی صف قرار میگیره، و این که حتما مطمئن باشی پول یک بار از حسابت کم میشه و اگر سرویس بانک مشکل داشت منتظر بمونه تا مشکلش برطرف بشه و بعد انتقال وجه رو انجام بده. این میشه از مهمترین کاربردهای مسیج بروکرها. خب ما حالا چه مسیج بروکرهایی داریم یا ابزارهای معروفی که توی صنعت نرم افزار استفاده میشه چیا هستن؟ یکی از معروف ترین مسیج بروکرها که من هم خیلی بهش علاقه دارم و توی پروژه هام ازش استفاده میکنم RabbitMQ، که اگر از این ویدیو حمایت بکنید قول میدم که تو ویدیوهای بعدی RabbitMQ رو به صورت کامل به شما آموزش بدم و در قالب یه پروژه واقعی با هم بریم جلو و پیاده سازیش بکنیم. یکی دیگه از مسیج بروکرها میتونه کافکا باشه. خب حالا که به انتهای ویدیو رسیدیم ازت میخوام تو کامنت ها به من بگی که تو از چه مسیج بروکری استفاده میکنی و چرا از این استفاده میکنی. آیا ویژگی خاصی داره نسبت به RabbitMQ یا نه؟